شاهین مدرس، پژوهشگر ارشد مرکز خاورمیانه و نظم جهانی از روم با ما همراه هستند. آقای مدرس، این ابراز ناامیدی گروسی از برجام آیا به معنای مرگ این توافقنامه هست؟ وقتتون بخیر خانم شیرازی گرامی. خب واقعیتی که وجود داره اینه که توافق برجام مدت هاست که مرده. میشه گفتش که اولین و بزرگترین ضربه‌ای که به اون وارد شد این بود که جمهوری اسلامی علارغم توافق برجام داشت در بخش‌های غنی‌سازی رو ادامه میداد. بعد خروج یک طرفه ایالات متحده و آقای ترامپ بود که متضمن این مسئله شد و در نهایت تلاش هایی که صورت گرفت برای احیای برجام هیچ کدوم موفق نبودن. ما الان شاهد این هستیم که جمهوری اسلامی غنی‌سازی رو در ابعاد بزرگتری با حجم بیشتری، درصد خلوص بیشتری و نوع سانتریفوژها و نوع سانتریفوژهای جدیدتری داره دنبال میکنه و این به این معنی هستش که اون توافق موسوم به اقدام عملی مشترک یا برجام که بین این کشورها بین ایران و کشورهای پنج بنوی یک شکل گرفته بود به کلی از بین رفته و دیگه به هیچ عنوان حائز اهمیت نیست. آنچه که جمهوری اسلامی داشت سعی می‌کرد انجام بده این بود که بر سر جنازه‌ای برجام مرثیه‌ای بخونه برای اینکه شانس این رو پیدا کنه که بتونه یک بار دیگه یک سری مذاکرات رو از نو آغاز کنه، ولی هر نوع مذاکره‌ای که بخواد شروع شه دیگه در قالب برجام نخواهد. خب این پرسش پیش میاد که سناریوهای بعدی چه خواهد بود در صورتی که برجام از بین بره؟ راه حل جهان و جامعه جهانی برای مقابله با برنامه اتمی جمهوری اسلامی چه خواهد بود؟ ببینید این خیلی بستگی به این داره که جنس ارادی سیاسی که در جامعه جهانی شکل بگیره از چه جنسی باشه. به خاطر اینکه گزینه‌هایی که روی میز هست، یکی اینه که پرونده هسته‌ای جمهوری اسلامی رو بخوان به شورای امنیت ارجاع بدن. ارجاع داده شدن این پرونده به شورای امنیت ممکنه ایجاد این احتمال رو بکنه که چین یا روسیه در حمایت از جمهوری اسلامی بخوان یک قطعنامه‌ای رو وتو کنن. اما اگه به این سمت برن که بخوان مکانیسم اسنپک یا ماشه رو فعال کنن، اون موقع دیگه امکان رأی وتوی چین و روسیه هم وجود نخواهد داشت و رژیم‌های تحریمی بسیار گسترده و سختی که پیش از این علیه جمهوری اسلامی وجود داشتن یک بار دیگه به اجرا در خواهند اومد و این جزء مواردی هست که جمهوری اسلامی به شدت از اون ترس داره و چندین بار این تهدید رو هم انجام داده که در صورت اعمال مکانیسم ماشه ما از پیمان MPT خارج خواهیم شد، از گسترش سلاح‌های هسته‌ای خارج خواهیم شد. از سمت دیگه این گزینه هم وجود داره که اراده سیاسی به سمتی باشه که هنوز سعی کنه که به جمهوری اسلامی بخواد امتیازاتی بده و به نوعی میشه گفت دیده اغماز بنگره به فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی برای اینکه یک بار دیگه اونها رو پای میز مذاکره بکشونه. باید دید که جو سیاسی و شرایط سیاسی با توجه به اینکه ما الان انتخابات اروپا رو پشت سر گذاشتیم و در آستانه انتخابات ایالات متحده هستیم به کدوم سمت خواهد رفت. سپاسگزارم از شما شاهین مدرس، پژوهشگر ارشد مرکز خاورمیانه و نظم جهانی از روم با ما.